سلام به همه شما دوستان عزیز و بازدیدکنندگان محترم کانال محمود بیز در یوتیوب، مدیرای هوشمند، کارآفرینای پیشرو. امروز میخوام درباره مهمترین سندی که تعیین کننده سرنوشت کسب و کار همه ما توی سال 2026 هست حرف بزنم. سندی که بهش میگن بودجه بندی. توی شرایط اقتصادی فعلی و سرعت تغییرات بازار که شما دارید روز به روز میبینید، بودجه بندی دیگه یه جدول روتین برای مثلا تخصیص پول نیست. یه سند استراتژیک برای تعیین اولویت‌ها و سرمایه‌گذاری حیاتی که می‌خوایم انجام بدیم. متاسفانه این بحث سال‌هاست که مدیران رو توی فصل بودجه بندیشون درگیر کرده. مدیرایی که توی فصل بودجه بندی 3 اشتباه کلیدی و استراتژیک رو مرتکب میشن که نه تنها جلوی رشد کسب و کارا رو میگیره، بلکه توی میشه گفت دراز مدت کل سیستم رو در برابر اونایی که رقیبتون هستن و رقبا آسیب پذیر میکنه. این اشتباه ها اغلب به دلیل تفکر کوتاه مدت یا حتی ترس از رکود اتفاق میافته. من امروز قراره توی کانال محمود بیز در یوتیوب این 3 خطای استراتژیک رو با شما در میون بذارم و با هم بررسی بکنیم و به جای اونها یه نقشه راه تخصیص هوشمندانه بودجه رو بیایم با هم دیگه ترسیم بکنیم. اگه میخواید تو سال 2026 کسب و کار شما نه تنها زنده بمونه بلکه رشد بکنه، تا پایان این تحلیل با من در محمود بیز همراه باشید. اولین و شاید مرگبارترین اشتباه توی بودجه بندی کاهش کورکورانه بودجه های مارکتینگ و فروش توی فاز رکود یا عدم اطمینان اقتصادیه. یه تحلیل خطا بذار بهتون بگم. وقتی مدیران احساس خطر میکنن، اولین چیزی که حذف یا کمش میکنن هزینه های بازاریابیه، چون دقیقا اون رو فکر میکنن یه هزینه غیر ضروریه. اما حقیقت ماجرا اینه که تو زمان بحران وقتی رقبا خودشون رو عقب میکشن و صداشون کم میشه، شما باید صدای خودتو بلندتر کنی. این بهترین زمان برای خریدن سهم بازار، اونم با هزینه کمه. بذارید راجع به تخصیص هوشمندانه بهتون بگم. به جای کاهش بودجه مارکتینگ رو به سمت فعالیت‌های قابل اندازه‌گیری، کم هزینه و با بازگشت سرمایه سریع باید ببرید. یعنی از تبلیغات برندسازی عمومی کم بکنید و بودجه رو بیاید روی بازاریابی محتوای تخصصی که آماده کردید، مثل پادکست‌های عمیق خودتون و سئو مبتنی به نیت خرید مشتری سرمایه گذاری بکنید. مارکتینگ رو مرکز هزینه نبینین. شما باید اون رو یه مرکز تولید درآمد برای بیزنس خودتون در نظر بگیرید. اشتباه دوم ندیدن آینده است. مدیران زیادی هنوز فکر میکنن که هوش مصنوعی یه آپشن لوکسه که مثلا اگه پول اضافه موند سراغش برن. توی بودجه 2026 عدم سرمایه گذاری روی زیرساخت و آموزش AI خودش یه اشتباه استراتژیک فوق‌العاده بزرگ برای شما به حساب میاد. یه تحلیل خطا داریم ما اینجا. ببینید، من توی ویدیوی قبلی که گوش کردید بهتون گفتم توی عصر جدید سرعت عمل و بهره‌وری تیم شما مستقیما به ابزارهای AI که در اختیار دارید بستگی دارن. اگه برای آموزش تیم‌های فروش، تولید محتوا و پشتیبانی برای کار با ابزارهای AI شما بودجه نذارید، بهره‌وری شما در مقابل رقباتون که این کارو کردن
به شدت کم میشه و به طرز وحشتناکی کاهش پیدا میکنه. نیروی انسانی شما دیگه توانایی رقابت با نیروی کاری که مجهز شده به ای آی رو نداره و حتی به گرد پاش هم نمیرسه. بذارید هوشمندانه تر بهتون بگم. بودجه مشخص و البته قابل اندازه‌گیری برای اون هوشمندسازی نیروکار خودتون بیاد تعریف بکنید. این بودجه میتونه شامل مثلا خرید یه لایسنس ابزارهای سازمانی ای آی بشه، مثلا دسته‌های کدنویسی یا حتی تولید محتوا که به راحتی میتونید پیداش بکنید. و مهمتر از اون، بودجه آموزش پرامپت نویسی و مدیریت ابزارهای ای آی برای تیم‌های کلیدی واقعا باید وجود داشته باشه. ای آی دیگه یه هزینه نیست، یه سرمایه‌گذاری حیاتی برای حفظ مزیت رقابتی شماست. پس از این بحث هوشمندانه برای بیزینس خودتون حتما بهره ببرید. اشتباه سوم، تمرکز روی کاهش هزینه‌های مستقیم پرسنل به جای حذف همون هزینه‌های پنهان ناشی از استکاکه که من بهتون توی 2 پادکست قبلی گفتم. خیلی از مدیرا توی بودجه بندی به دنبال اینن که اخراج بکنن یا کاهش حقوق بدن تا هزینه‌ها رو کم بکنن. یه تحلیل خطا داریم اینجا. ببینید، ارزون ترین نیروی کار کم کیفیته. حذف یا کاهش سرمایه گذاری روی تیم‌های کلیدی یا آموزش اونها در واقع هزینه‌های پنهان زیادی رو برای کسب و کار شما تحمیل میکنه. افزایش خطا، کاهش کیفیت محصول، در نهایت خروج همون آدمایی که نخبن. این کار عملاً به همون گلوگاه‌های فرایندی که توی تئوری محدودیت‌ها که با هم دیگه توی پادکست قبلی صحبت کردیم میشه گفت دامن میزنه. و یه هوشمندانش هم بخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم اینه که شما به جای حذف بودجه رو باید روی بهبود فرایندا و مثلا تثبیت نخبه ها متمرکز بکنید. بودجه‌ای برای آموزش‌های مهارت‌های نرم بذارید. سیستم‌های OKR و ابزارهایی رو بذارید که استکاک کاری مثلا همون چی بود اسمش خدای جلساتی که دارید میذارید بی اثرن یا کارهایی که روتینن رو شما باید حذفشون بکنید. این بودجه بهره‌وری هر نیروی انسانی موجود رو بالا میبره و نیاز به استخدام‌های جدید رو هم کم میکنه. به جای کاهش حقوق، ارزش افزوده نیروها رو با آموزش بیاد افزایش بدید. دوستای عزیزم، بودجه سال 2026 سال آزمون و خطای مدیراست. اشتباهات مالی استراتژیک توی این فصل هزینه‌های جبران ناپذیر بسیار زیادی رو برامون تحمیل میکنه. یادتون باشه توی بحران نه از مارکتینگ کم کنید، نه از ای آی غافل بشید و نه سرمایه انسانیتون رو تضعیفش بکنید. برنامه‌ریزی مالی شما باید خیلی دقیق، هوشمندانه، آینده نگر و متمرکز روی 3 محور باشه. سریع انجام بدید، زیرساخت هوش مصنوعی ایجاد بکنید و نخبه ها رو حفظ بکنید. حالا ازتون یه خواهشی دارم. همین امروز سرفصل های بودجه 2026 خودتون رو بنویسید. اگه ندارید بنویسید، اگه نوشتید بشینید مرورش بکنید، ببینید آیا بودجه آموزش AI و حتی بودجه افزایش بودجه مارکتینگ توی فاز رکود رو لحاظ کردید یا نه. اگه نه، خب الان وقت اصلاحشه. همین الان بشینید این کار رو انجام بدید. خب این کلیتی بود که باید با شما در میون میذاشتم. امیدوارم که از این توضیحات لذت برده باشید و خوشتون اومده باشه. ممنونم که این وقت ارزشمند رو صرف استراتژی کسب و کارتون کردید. همتون رو تا ویدیوی بعدی و پادکست بعدی به خدای بزرگ میسپارم. موفق باشید. شب و روزتون خوش باشه.